وقتی لقاح اتفاق میفته، یه اسپرم که یا کروموزوم X داره یا Y با تخمک که همیشه X داره قاطی میشه. از ترکیب این دوتا یه سلول جدید به اسم زیگوت درست میشه. ترکیب کروموزوم ها داخل این سلول مشخص میکنه بچه پسر میشه یا دختر. اگر X و Y باشه پسر، اگر دوتا X باشه دختر. تقریبا از هر 5000 نفر یه نفر ترکیب کروموزومی متفاوتی داره که بهشون میگن بیناجنس. این نشون میده حتی چیزی که فکر میکنیم کاملا دوتایی مرد یا زن ولی در واقع یه طیفه. ولی برای ساده تر شدن بحث ما فقط مردها و زنهای معمولی رو مقایسه میکنیم. توی بدو تولد معمولا بچه رو به عنوان پسر یا دختر ثبت میکنن. پسرها معمولا یکم درشتر و سنگین‌تر از دختران. چند هفته که میگذره فرهنگ و جامعه شروع میکنه نقشه جنسیتی سنتی رو به بچه ها یاد دادن. به همین خاطر برای دانشمندا خیلی سخته بفهمن که کدوم تفاوت‌های رفتاری واقعاً بیولوژیکه و کدومش از جامعه و تربیت میاد. توی بچگی پسرها معمولاً خیلی پر جنب و جوش‌ترن، بیشتر به وسایل و چیزای فیزیکی و مکانیکی علاقه دارن و کاوشگرترن. دخترها کمتر حرکت میکنن، بیشتر به آدما توجه میکنن و انگار حس بهتری نسبت به احساسات بقیه دارن. زبان هم خیلی سریعتر یاد میگیرن. توی 16 ماهگی دخترها به طور متوسط حدود 95 تا کلمه بلدن، یعنی بیشتر از 3 برابر پسرها. وقتی بلوغ میرسه بدن بچه‌ها حسابی تغییر میکنه و تفاوت بین پسرها و دخترها خیلی واضح تر میشه. دخترها معمولا بین 8 تا 13 سالگی یهو قد میکشن، فرم بدنشون عوض میشه، مو در میاره جاهای جدیدشون. این تغییرات تا اواسط یا اواخر نوجوانی ادامه داره. بلوغ تو دخترها یعنی پریود هم شروع میشه. از نظر فنی دیگه میتونن باردار بشن، زایمان کنن و به بچهشون شیر بدن. استروژن بدنشون بالاست، خیلی اجتماعی هن. همدلی بیشتری نشون میدن. از نظر قدرتی به پای پسرها نمیرسن ولی درد رو بهتر تحمل میکنن و توی مسافت‌های خیلی طولانی مثل ماراتون استقامتی حتی با مردا رقابت میکنن. پسرها یکم دیرتر بلوغ میکنن. جهش قدشون معمولاً حدود 14 سالگی به اوج میرسه. عضله بیشتر، موی بدن و سیب گلوی بزرگتری پیدا میکنن که صداشون رو کلوفتر میکنه. بعضیا میترسن، بعضیا جذب میشن. تستوسترون بیشتری دارن، پتانسیل پرخاشگریشون بالا میره. حالا بزرگتر، سریعتر و به مراتب قوی ترن و حدود 10 برابر بیشتر احتمال داره از زندان سر در بیارن. بعضی از نوجوان‌ها حس می‌کنن جنسیتشون با چیزی که موقع تولد بهشون گفتن فرق داره و حدود 3 تا 10% با گرایش همجنسگرا وارد بزرگسالی میشن. این سالهای باروری تا اواسط 30 سالگی هر دو جنس معمولاً خیلی خوب بچه دار میشن ولی با 2 نوع ریسک کاملاً متفاوت روبروان. مردا از نظر فنی میتونن توی چند دقیقه برای تولید مثل اقدام کنن ولی زنها باید 9 ماه بارداری رو تحمل کنن و زایمان کنن که کلی عواقب جسمی و روحی داره. برای همین اگه رابطه خراب بشه خیلی آسیب پذیرترن ولی یه مزیتی هم دارن. مامان 100% مطمئنه بچه مال خودشه ولی بابا که عاشقانه بزرگش میکنه ممکنه یه روز بفهمه بچه مال اون نیست. بسته به فرهنگ بین 1 تا 10% باباها ناخواسته بچه یکی دیگر رو بزرگ میکنن. پس بچه قطعا مال مامانه ولی شاید مال بابا باشه. ترس زن از تنها موندن با بچه و بدون حمایت و ترس مرد از فریب پدری. 2 جور حسادت کاملا متفاوت درست میکنه. این نظریه میگه به همین خاطر مردا بیشتر از خیانت جنسی میترسن و میخوان مطمئن بشن بچه‌ای که بزرگ میکنن واقعا مال خودشونه. زنها معمولا وقتی حس میکنن از نظر عاطفی بهشون خیانت شده بیشتر حسادت میکنن. میترسن منابع خانواده با یکی دیگه تقسیم بشه. توی
میانسالی کم کم توانایی بچه دار شدن توی هر دو جنس کم میشه. اگه نمودار باروری رو بر اساس سن بکشیم، می‌بینیم باروری زنها از اوایل 30 سالگی افت میکنه و توی 40 سالگی شانس بارداری طبیعی خیلی کمه. حدود 50 سالگی یائسه میشن و پریودشون تموم میشه. مردم مدت بیشتری بچه دار میشن، ولی از 35 سالگی به بعد احتمال اینکه اسپرمشون مشکل ژنتیکی داشته باشه هر سال بیشتر و بیشتر میشه. توی سنین پیری زنها بیشتر عمر میکنن. مردا به طور متوسط 6 سال زودتر میمیرن. معمولا از حمله قلبی، شاید چون کمتر به سلامتیشون میرسن و زندگی پر ریسک تری دارن. تو چی فکر میکنی؟ این تفاوت‌های جنسیتی چه تأثیری روی جامعه‌مون داره و جامعه چقدر روی این تفاوت‌ها اثر میذاره؟ فکر میکنی باید قانون و مقرراتی بذاریم که عمدن این تفاوت‌ها رو کم کنیم؟ نظرت رو زیر همین ویدیو برامون بنویس.